شما توخکین خداوندی متعال و قرآن کریم شیوهشی طریقه کارشی که میخواه گو مطلب را برسندنه مطابق عرف مردم میخواه برسندنه و عرف مردم همیه که یگو اهم چیز را، یگو مهم چیز را، یگو امپورٹنٹ مطلب را که میخواه برای دنیا برسندنه، برای انسانها برسندنه، اونجی زوریا قسم مکرم ما به خدا قسم که ما فلان کار را انجام دادم یا فلان کار را ما درو منوم. لذا پروردگار علم قسم مخوره در مختلف جاهای قرآن که میخواه یک اهم مطلب را بیان کنه، در عظمت انسان که میخواه بیان کنه، سوره والتین والزیتون و طور سینین و هذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اینجا چندین قسم ها را مخوره پروردگار علم و اهمیت انسان را بیان مونه. پروردگار علم اینجا اهمیت انسان را بیان مونه، اهمیت مطلبی بسیار مهم را میخواه بیان کنه از طریق قسم وارد میشه. والعصر ان الانسان لفی خسر. بعض مایی در مرحله دوم شی که الانسان والعصر ان الانسان. انسان یعنی چی؟ انسان یعنی که اینجا جنس انسان هم ده، یعنی انسان ها در خسارہ. والعصر ان الانسان لفی خسر. انسان ها در خسران، انسان ها در ضرر است، انسان ها در نقصان است، انسان ها در هلاک مشنه. خداوندی متعال قسم مخوره. در سرزمین کربلا هم موجودی یک طرف انسان هایی بودن که در خسران بودن، 30,000 فوج بود، اونها در خسران بودن. از من اگر اونها برای فرموله اینمزی حدیث آیه قرآن و سوره قرآن اگر عمل مکدن، اینها حتما زیر پرچم امامت میمدن، زیر پرچم ولایت میمدن. لیکن اینها نمدن و امی استے از مصداق ازی سوره قرار گرفت که والعصر ان الانسان لفی خسر. انسان در خساره، انسان در نقصان، انسان در هلاکت است. و ما در سرزمین کربلا در فوج اشقیا دیدیم که چندین بار روزم در خدمت شما عزیزان و دیگه مؤمنین و مؤمنات ما عرض کردم که امام حسین علیه السلام، ابا عبدالله علیه السلام چندین خطبه ها در روز عاشورا، چندین خطبه در مقابل ازی انسان ها انجام دادن، کردن خطبه بیان کردن، کلام گفتن. لیکن دیدی که اینها او بصیرتی که یا او معرفتی که باید نسبت به امام خود داشته باشه اونها را نداشتن. عزیزان من و 30,000 فوج جمع شد. حتی خدمت شما عزیزان و سروران عزیز ما عرض کردم که او افرادهایی که خبر بود که مسند خلافت کوفه قرار گرفته و امام علی علیه السلام خلیفه بلا فصل امام رسول خدا هست و حتی بعضیا که خلیفه چهارم امام علی علیه السلام را خیال میکردن، اونمزو کوفه آمدن و در مقابل نواسه رسول خدا، در مقابل فرزند علی مرتضی قرار گرفتن. اینها در خسران بودن. خدای نخواسته ما و شما نشنه که ما و شما هم در خسران باشیم. عزیزان من خسران یعنی نقصان یعنی چی؟ در کجا عرب خسران استعمال مونه؟ خسران در کجا استعمال میشه؟ خسران در جای استعمال میشه عزیزان من، برادران من، که انسان یک سرمایه داشته باشه. سرمایه داشته باشه. انسان یک وقت سرمایه داره، 10 لک روپیه است، 10 لک در کاروبار میندازه و در گو تجارت میندازه و میگن در تجارت چند مدت بعد پورا نقصان مونه. 10 لک از بین موره. مگه تمام سرمایه از 10 لک روپیه بود دیگه از بین رفت. یک کس سرمایه پورا زندگیش یک مکان است، یک خانه میخره مورگیج، بیچاره میده یک طوفان میاد خانهش از بین موره. مگه اینجی عرب ها استعمال مونه که سرمایهش رفت. البته بعضا چون خانه تمامی سرمایه انسان بعض اوقات نیه. ها بعضی اوقات پورا سرمایه انسان 10 لک روپیه یا 10,000 دلار، 20,000 دلار، 2 لک دلار است. اگر یہ 10 لک دلار، 2 لک روپیه، 2 لک دلار اگر از بین بوره ختم شونه، این درمانده ممنه، گرسنه ممنه، اولادایشی در بدر مشه، خانه از گیرش گرفته مشه، قرضدار مشه. لذا این نفر بسیار کوشش مونه، سعی مونه که 2 لک دلار خود حفظ کنه. لیکن اگر این 2 لک دلار از گیرش رفت، اینجا عرب هم گه این خسران دیده، این در خسران بوده، این نقصان دیده، تمام خسران چی. پروردگار عالم هم در سوره والعصر ان الانسان لفی خسر جنس انسان ها را موگه که اگر در خسران است یعنی چی؟ یعنی سرمایشی در از بین موره.
پورا وجود چی از بین موره، روح چی از بین موره. خدا را ما میگی که روح یعنی چی، پورا سرمایه یعنی چی، پورا وجود چی یعنی چی. در یک جمله بگم عزیزان من، پورا وجود چی یعنی پورا زندگی چی، حیات چی در خسران است و حیات خور از دست میده، حیات انسانی خور از دست میده، حیات روحی خور از دست میده، حیات خلیفت اللهی خور از دست میده، حیات و کرمنا بنی آدم که انسان را خداوند متعال کریم جور کرد او را از دست میده و احسن تقویب را از دست میده و نفخت فیه من روحی که خداوند متعال روحی از خود دمید من انسان ها او را از دست میده. انسان ها وقتی این هر تمام از دست خود داد اونجی مومگی که والعصر ان الانسان لفی خسر، انسان در خسران بود. و در حادثه عاشورا و او صفات پست فوج اشقیا را ملعونها را که در مقابل ابا عبدالله علیه السلام قرار گرفت، اونها امو اصلیت خورا، شخصیت خورا، خودی حقیقی خورا اونها را از دست داد. وقتی که روحی از اونها پست شد، روحی از اونها حیوانی شد و وجودی از اونها او که ملکوتی از ملکوت هم در انسان ها او اماد در اسفل سافلین قرار گرفت و مانند حیوان ها شد، از حیوان ها هم پستر شد. اونجی مومیتنی بگی که عمر سات ملعون شمر لعنت الله علیه و دیگه سنان ابن انس که از افرادها که در مقابل ابا عبدالله علیه السلام قرار گرفتن، اینها انسانیت خود دست دادن، انسانیت خود دست دادن. در جای انسان در خسران میرسه که مانند محبوب ترین هستی در روی زمین که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم باشه، در کعبه میقایه مردم را وعظ و نصیحت کنه. بعضی از کفار مکه ما یا دستای خود گوشاک میره که ما بریم اثر نکنه از زن من. ای در خسران است، ای در ضرر است. ضرر یعنی چی؟ نه یک ضرر بعض اوقات یک دفعه دست انسان ضرر مفته، خون میشه، کچاقو کٹ میشه، یک ناخون انسان هیچی هم ضرر نداره و نقصان نداره و زیاد خطرناک هم نیه. یک وقت انسان است پورا وجود انسان از بین موره. وقتی که پورا وجود انسان از بین رفت اونجی ضرر میگرنه انسان اگه او بکس خدای نخواسته اونجی اینگه ضرر دیده. میمدن مطالب رسول خدا را گوش نمکدن، در فکر از خود گفتن مو کامیاب استے، مو درو ای ساحر و ای جادوگر را گپشی گوش نمونی. این یمی کار در زمان امام علی علیه السلام هم شد. وقتی ضحاک ابن قیس ای بنده خدا برای حجاج حمله کرد و معاویه تقریبا 1,36,000 فوج اردد، گفت هر جای رفتی دیدی شیعه علی را دیدی و هر جای دیدی که پیروکار علی علیه السلام است اونها را زیر تیغ کو، غارت کو، تاراج کو اینها را. و ضحاک اماد حاجیه را کشت و غارت کرد اموالش را به عنوان غنیمت گرفت که امام علی علیه السلام حج ابن عدی را دنبال ازی ضحاک رئی کرد و گفت باری دنبال کو تا ضحاک درو مردم ها را و انسان ها را و حجاج محترم را، حجاج کرام را درو مکشه. لذا امین دمزی بعد از واقعی ضحاک لعنت الله علیه که دوست معاویه بود، اینجی امام علی علیه السلام برای اهل کوفه یک خطبه میخوانه. این خطبه در بنی لنج البلاغه و در دیگه جاها که سید ابن طاووس و دیگه قومی رحمت الله علیه اینک بیان کرده، عنوانش که انسان تو منم خستگی امام علی علیه السلام از اهل کوفه و از کوفیان خسته شده بود. واقعا امام علی علیه السلام او بزرگواری که گفت من که شما چیکار کنم که شما امت رسول خدا که پیروکار که شما مرا پیروکار ما پیروکار علی علیه السلام هستم، پیروکار خلیفه مسلمین هستم، ما شما را سستی شما را تنبلی شما را و ای که شما در جای خوششتین هیچ حرکت نمونین درو، ما خسته شدم از شما که در اینجا ششتین ما بارها جایهای گفتم المجتمعیت و ابدانهم، مولا میگه که بدنهای شما جسمهای شما یک جای شده، شما طوری سخن میگین او تر کلان غچ میزدین، او تر کلان تکبرانه متکبرانه
کارها را برایشی پلانینگ جور مونین، فلسفه بافیا که استمونین. ایده بعضی از افرادها فقط میشنن برای معاشره و برای جوانها برنامه ریزی برای برنامه ریزی مونه، سالها سال 20 سال 30 سال برنامه ریزی مونه، لیکن میگنی در میدان عمل نیه. ازدانی من برادرانی من، امام علی علیه السلام هم اینا رو میگه که شما بدنهای شما، اجسام شما، یعنی جسم شما یک جایه، شما در او چرا عمل نمون؟ از سستی شما من خسته شدم. سخن طوری سخن میگین که سنگ میترقه. واقعا بعضی ارما میگن مذهبی نماها را، تقد مقدس نماها را، انسان میگن واقعا حیران میشه. در مقابل اونایی که ملحد هستن، اونایی که ایتیست هستن، اونایی که بعضی دین را قبول ندارن، برای امضا اهداف شوم خو اونا یک جای میشن، اتحاد مونن، برای اینکه که شبهه افکنی کنن، برای اینکه انسانها را، جوانها را بیر زیری خسران بیر، نقصان بیر، وجود روحشی را از بین ببره. اونجا زنی من اونها بسیار زیاد اکتیف معلوم میشه. لیکن مذهبیار که بیا با توخ کنی، از جهت یگو چنده اگر بگی، اگر از جهت یگو مادی کمک بگی، اگر بگی بیا تو برای دین خدمت کو، اگر تو بگی برای قوم خدمت کو، برای کارهای فرهنگی تو پیش باش، یک نمبر تنبل و سست و تک است مومی بعضی از مذهبیار مو میگرنی مزدانی من. در صفحه اول نماز شرکت مونن، در دعاها شرکت مونن، در مجالس شرکت مونن، در جشنها شرکت مونن، لیکن در کارهای خیر و در کارهای فرهنگی، در کارهای اجتماعی، در کارهای سیاسی، در جایی که اگر از اینا یکو چیز گرفته شونه دیگه اونجا اینا خب میده زرزانی من برادرانی من تو تامونن. لیکن در میتینگ ها، در گرد همایی های اجتماعی که یکو جمع میشه فقط گفتگو مونن برای یک پروگرام ها، میگنی که اوتر گب ها اینا میزنه که مانند که امام علی علیه السلام اهل کوفر میگفتن که سنگ ها میدرقه از گب های شما، ونی پاره میشه سنگ های گول که انسان بیلک گیرش بس که صحبت کنه سنگ بیترقه. امام علی مثال میزنه در برای از مو شما در این زمانه مزدانی من. امام زمان علیه السلام مثال میزنه برای از مو شما هم در این زمان. لذا در او زمان مردم اهل کوفه و بعضی از دیگه جاها و حتی بعضی از اصحاب خبر بودن که امام علی علیه السلام خلیفه بلا فصل است، آمدن در جنگ نهروان، در جنگ جمل در مقابل امام علی علیه السلام استاده شد. اینها وجوهات چیه؟ چرا اینا خسران زیر خسران رفتن؟ چرا والعصر ان الانسان لفی خسر شدن اینها؟ ما در خدمت شما دخالم او روز گفتم دو اهم چیز قرآن جواب میده. یک چی ایه که ازانی من برادرانی من که این انسان ها در دو مرض مبتلا بود. جامعه او روز اهل کوفه و دیگه شهرها در دو مرض و در دو بیماری مبتلا بود. اگر این دو بیماری رو اینا طرفش توجه میدادن مرتن دنبال دوا، امروز روز عاشورا رو میگن که عاشورا رو نما نمیشد. اینها کد امام کو ساتھ میدادن، نکد حانی ابن عروه که اماد شرم عبیدالله ابن زیاد دمنی محل خبور چی به شهادت رساند. بعضی از افرادهای خواص آمدن عزیزانی من برادرانی من به دروغ گفتن حانی که است زنده هست و قبیله شی رفته. لیکن اگر قبیله یمو زمان بصیرت می داشتن، بر از این سوره عمل میکردن، تقوا می داشتن و برای این آیه دو آیه عمل میکردن که در خدمت شما میگم قرآن جواب داده. در هر سوسایتی و در هر اجتماع، در هر جامعه اگر میگنی که مردم سست است، تماشایی است، در کارهای فرهنگی پیش نیه، در کارهای خیر پیش نیه، خلاف طاغوت گپ نمیزنه، و امیه که قرآن میگه اینها ذکر پروردگاری عالم را، یعنی از منی زندگی خدا را کنارشت. یک فیملی، یک اجتماع، یک قوم، یک ملت اگر خدا را کنارشت زندگی خو پشت سرش و متکی شد برای ذات از خود خو، برای ذات پروردگاری عالم توکل نکد
و مصداق اتم شی که یاد خداییه که انسان نماز بخوانه و منه جوانها نماز امروز نیه. معاشره اگر در این سچویشن گرفتار شد، در این حالت اگر گرفتار شد، اونجا یاد چون باشه که کربلا رونما میشه، اونجا یاد چون باشه که یک نفس زکیه به خاک و خون غلطان میشه و افرادها تست مست نمیشه، افرادها طرفش توجه نمونه، چون که خدا از مابین مور از زن من. لذا در اون زمان مومن گرنی انسان هایی که در خسران شد و امزی خاطر بود که عزیزان من، برادران من، معنویت در اون زمان رفته بود، گناه زیاد شده بود. و روزم در خدمت عزیزان گفتم سیالداری ها زیاد شده بود، هی در اون سیالداری بر سیالداری بود، هی گناه بر گناه بود. من معاشره‌ای که ترک گناه نباشه، من معاشره‌ای که خدا نباشه، من معاشره‌ای که نماز صحیح نصرات تنها عن الفحشاء والمنکر نباشه، یاد چون باشه که اونجی امام حسین باید قیام کنه. انما خرجت لطلب الاصلاح فی امتی جدی، ما باید برای اصلاح امت خو باید قیام کنم، ما باید برای امر بالمعروف و نهی المنکر باید قیام کنم و جز ای اقدارهای اخلاقی را که ما منی معاشره میخواهیم پیاده کنم و یزید را نابود کنم، جز فداکاری نیه، جز ایثار نیه. و واقع نمیترسته اگر مو برای اهداف بلند خو و یک مقاصد مهمی که میخوایی برسی، چاره به جز اینیه که مو مشکلات را باید روبرو فیس کنی. بسیاری از اهداف را، اجتماعی اهداف، قومی اهداف، مذهبی اهداف صحیح، البته اگر میخوایی در اون تارگت برسی باید مشکلات برایشی مو روبرو شونی، آماده شونی. دویمه چیزی که مردمی کوفه شد اما در مقابل امام قرار گرفت، یا ایدر بگم که مردمی که والعصر ان الانسان لفی خسران گرفت، سرمایه زندگیشی نابود شد، روحشی نابود شد و تبع الشهوات. قرآن میگه دویمه علتی که مردم کوفه شد، امام را در فجیع‌ترین حالت به شهادت رساند و امی بود عزیزان من، برادران من، که و تبع الشهوات، به شهوات و شهوات حیوانی، به شکم، به خانه و گاڑی و پرده و به دنیاوی چیزها اینها رجوع کردن. و زمان به امزی چیزها رجوع زیاد شد. در مقابلش میگن که فرزند علی مرتضی درو به شهادت میرسه، فرزند علی فرزند زهرا درو به شهادت میرسه. نه فقط مایا تماشایی شونن، تماشایی به عنوان تماشایی حادثه را و یا ای واقع را نگاه کنن، ما در مقابل امام قرار میگیرن. پناه بذات خدا قدر اینها در شهوات خود گرفتار میشن که ریاکاری پورا وجودی از اینا را میگیره. و امام نماز زور که میخوانه میگه که این نماز امام علی امام حسین علیه السلام را میگه این نماز تو فایده نمیده عزیزان من، برادران من، این نماز تو فایده نمیده. اینها به خاطر امزی شد که اصل حقیقت روح نماز را نفهمیدن. شمر نماز میخواند، عمر سعد نماز میخواند، لیکن او روح نماز را اینا متوجه نشدن، روح معنویت را متوجه نشد و به طور جمعی یک اجتماع، یک سوسایتی، یک جامعه که برایش معنویت میمد، او معنویت اونجا نبود. فحاشی زیاد شد، زنا زیاد شده بود، دوباره مردم رفتن به طرف ارتجاع، یعنی بازگشت به زمان جاهلیت. مسائل طایفگی دوباره شروع شد، مسائل قبیلهی دوباره شروع شد و این مسئله جاهلیت طایفگی را ما در نظر از مردمی از ما هنوزم هست. این میگه ارتجاع، هر جایی که مسئله طایفگی آمد، هر جایی که مسئله قومی آمد، فقط قبیلهی آمد، یا چون باشه که تنگ نظریه مایا، عصبیت مایا و مشکلات را ایجاد مونه برای یک قوم من حیث القوم. امام حسین علیه السلام آمد خلاف طایفگی، خلاف زمان جاهلیت رسم رسوم شی، از سیره جد خو او را جاری اشت و ادامت اشت، دید که در او سیره جد رسولش در او نابود میشه و عمو جاهلیت مایا باید قیام مکد، باید قربانی میدد.